سلام، وقتتون بخیر باشه. امروز میخوایم در مورد باتری سمعک صحبت بکنیم. 3 تا باتری با سایزهای مختلف میبینید که اینها برای سمعک‌های مختلف استفاده میشه. سمت چپ سایز 10 یا رنگ زرد رنگ رو میبینید. در وسط تصویر باتری سایز 312 یا رنگ قهوه‌ای و در سمت راست هم رنگ نارنجی یا سایز 13. این باتری ها معمولا بسته ها 6 تاییه و به این شکل اینها حرکت میکنه. برای استفاده و برای درآوردن باتری نیاز به هیچ اعمال فشاری نیست، فقط کافیه باتری رو برگردونید و این دریچه‌ای که اینجا هست رو به آهستگی باز بکنید و باتری رو از توش اینجوری در بیارید. به محض اینکه شما این باتری رو برچسبش رو بکنید، باتری شروع به مصرف میکنه. ابتدا شما باید درب باتری سمعک رو باز کنید. تو این نمونه‌ای که ما داریم شما فقط کافیه این برجستگی رو پیدا بکنید و ناخنتون رو یا نوک انگشتتون رو نگه دارید روی اون و به آهستگی باز بکنید. جایگاه قرار گرفتن باتری سمعک این دربه. به کرات دیده میشه که بیماران عزیز باتری رو داخل این محفظه یا این فضا قرار میدن که این باعث ورود آسیب به سمعک و مشکلاتی میشه. پردازیم به خود این باتری و نحوه گذاشتنش. باتری دو سمت داره، یه سطح صاف یا سمت مثبت و یک سمت برجسته که توی تصویر به وضوح شما میتونید ببینید. دقت داشته باشید هر زمان که میخواین سمعک باتری رو داخل درب باتری قرار بدید، طوری قرار بدید که سطح صاف یا مثبت باتری رو به بالا باشه و شما به سادگی بتونید اون سمت صاف رو ببینید و قسمت برجسته پایین باشه.